من یه پرستارم و سخت طرفدار فوتبال و فوتبالی. اینجا بیمارستانه و ما در جمع دوستان هستیم. خودم سرسخت طرفدار رئالم، البته تیم محبوبم منچستره که روزای اسفناکی رو داره میگذرونه و بعدش رئال و تو ایران هم طرفدار پرسپولیسم. اینجا استقلالیه و سرورته. آره استقلالی و بارسایی هم هست. رئالی بارسایی رئالی آقای طاهری هم که منشیمون مثل من پرسپولیسی. و تو اروپا طرفدار کی هستی؟ لیورپولی؟ رئال مادرید لیورپول. اینجا هم که تلویزیون ماست و بچه‌ها از گاهی که اینجا فوتبال نگاه می‌کنیم. حالا کوریا کوریایی با هم داریم و این در واقع اولین ویدیوی این کاناله. می‌خوایم از این به بعد ویدیو ضبط کنیم از کوریامون. آره یه سری بچه‌ها هستن اینجا یه مقدار ردن، می‌خوام از اونا بگیریم. شنبه هم که بازی بارسا رئال فینال جام حذفیه، می‌خوام نگاه کنیم. رئال امیدوارم که یه حداقل یه جام بگیره. مودریچ اشتباه از بازیکن‌های رئال. ژول کنده گل سوم برای بارسلونا. آبیاناریا تموم نمیشه. فیلیپ ششم میگیرند جام رو و اولین قهرمانی فصلشون رو بارسایی‌ها به دست میارند یا خیر. بارسلونا قهرمان سال 2025 رقابت‌های کوپا د فوتبال 360 با پارت اسپورت با ما همراه بودید. شما تصاویر قشنگ رو ببینید و من امسال که اصلا افتضاح بوده رئال. نیستی نه؟ میگیم بیا دیگه. تو فوتبال نیستی؟ که توش پول نباشه من توش نیستم. فوتبال توش پوله؟ نه دیگه کجاش پوله؟ برای تو هیجانه دیگه. جز اینکه به سر کله هم بپرین توش پوله. یه تنوع و هیجانه دیگه. هستیم ما فوتبال هستیم. فوتبالی نیستش ولی خب تو طرفدار تیمی نیستی اصلا؟ من طرفدار خودم و خودم. چیه فضا اینه؟ خب دوستان لباس هم که می‌بینید لباس پرستاریه. ما در واقع پرستاری بیمارستان فهمی که بیکاری میایم اینجا فوتبال نه. سلام آقا، ما اومدیم شهرستان یه مرخصی چند روزه گرفتیم. قبلا میام فوتبالا رو یا تو خونه تماشا می‌کردیم یا حالا تو بیمارستان و بازی در واقع رفته نیمه نهایی لیگ قهرمانان رو که بین اینتر و بارسا بود رو ما تو بیمارستان بودیم و متاسفانه نشد این بازی رو ببینیم و وقتی شیفت باشه دیگه واقعا نمیشه بازی ها رو دید. من فقط یه تیکه‌هایشو دیدم، یعنی نتونستم کامل اون بازی جذاب رو ببینم که بازی خیلی واقعا جذابی بود و 3-3 تموم شد. بعدش دیگه حالا ما مرخصی گرفتیم، یعنی مرخصی گرفتم اومدم شهرستان و توی این هوای بهاری واقعا خیلی مرخصی میچسب. اومدیم شهرستان و امشب قراره در واقع همونطور که خودتون میدونی امروز 16 اردیبهشت ماه سه‌شنبه هست و یکی از حساس ترین بازی‌های این هفته و یکی از جذاب ترین بازی‌ها قراره امشب برگزار بشه بین اینتر و بارسا، بازی برگشت نیمه نهایی لیگ قهرمانان. ما تو این کانال تحلیل بازی‌ها رو میذاریم، پیش بینی بازی‌ها رو میگیم و از طرفی هم یه کلکله فوتبالی هم با هم داریم، البته در چارچوب ادب و احترام به هم دیگه، چون ما نمیخوایم اینجا به کسی توهین کنیم یا به حرفی بزنیم که به کسی بر بخوره. در چارچوب ادب و احترام اینجا ما در واقع با هم کلکل داریم و من قبلا هم گفتم من طرفدار منچسترم، منچستر یونایتد البته، و متاسفانه میگم این روزا منچستر رو حال روز خوبی نداره. امیدوارم که برگرده به اون دوران اوجش. ما در واقع امسال درست وضعیت افتضاحی داشتیم توی لیگ، ولی توی لیگ اروپا وضعیتمون خیلی خوبه و اگه بتونیم بازی رفت که 3-0 بردیم و بازی برگشت رو اگه بتونیم دست کم نگیریم اتلتیک بیلبائو رو، یعنی کار رو تمام شده نداریم، چون فوتبال و هزار تا اتفاق ممکنه بیفته. من خیلی دیدیم که مثلا بازی 3-0 برگشته. امیدوارم که بازیکنان منچستر فکر نکنن که بازی تموم شده و صعود کردن
و بتونن که این بازی رو مدیریت کنن و پنجشنبه برگزار میشه بازی رو مدیریت کنن، ما بتونیم به فینال بریم و احتمالاً با تاتنهام بازی داریم و اونجا بتونیم تاتنهام شکست بدیم و بتونیم سهمیه لیگ قهرمانان رو بگیریم. یعنی واقعا مثلا من خنده داره که مثلا ما رتبه 13 و 14 جدولیم و شانس داریم برای گرفتن سهمیه لیگ قهرمانان، در حالی که یعنی امسال ما میتونیم حداقل یه جام رو بگیریم، در حالی که مثلا بیچاره مثلا آرسنال که این همه هر سال داره تلاش میکنه که جام بگیره دستش از جام کوتاه میمونه. حالا نمیخوام یه کری با هواداری آرسنال خونده باشم، چون در واقع آرسنالیا نمیدونم واقعا دلم براشون میسوزه یه جورایی. هر سال دارن تلاش میکنن که یه جام بگیرن، آخر سر هم نمیتونن. منچستر فکر کنم پارسال هم یه جام گرفت، فکر کنم یک جام حذفی بود یا جام اتحادیه بود نمیدونم، یه جامی فکر کنم منچستر گرفت پارسال. هر سال ما یه جامی میگیریم، ولی حالا بیچاره آرسنالیا نمیدونم، امیدوارم که شانس باشون یار باشه و بتونن پی اس جی رو حذف کنن، ولی بعید میدونم بتونن از پس پی اس جی بر بیان، چون واقعا پی اس جی تیم آماده ایه و حدس خود من اینه که نمیتونن از پس پی اس جی بر بیان و امسال هم فکر کنم دستشون از جام خالی بمونه. ولی خب ما منچستریا با این تیم افتضاحی که داریم امسال شانس داریم که یک جام اروپایی رو بگیریم. حالا بگذاریم از این بازی کره خونی با هواداری آرسنال، بریم سراغ بازی جذاب امشب، بازی بین اینتر و بارسا که بازی رفتش فوق العاده جذاب بود، 3-3 تموم شد. در مورد این بازی قبل اینکه بازی رفت شروع بشه من با یکی از همکارا یه کلکلی داشتم، گفتم که مهدی طارمی میزنه بارسا رو پودر میکنه و یه گل به بارسا میزنه، ولی یکی از همکارامون که اسمش سعیده، نمیدونم ویدیو رو بعداً ببینی یا نه، برگشت گفت که سرسخت طرفدار بارساست، یعنی از اون تعصبیاست. برگشت بهم گفت که اگه تارومی به بارسا گل بزنه، من ببخشید این حرفو میزنم، من میشاشم تو اون بارسایی که تارومی بهش گل بزنه. آقا ما گفتیم آقا ایشالله که تارومی میزنه و تو هم باید بشاشی تو این بارسا. منم بازی رفت تو بیمارستان بودم و همش دعا میکردم که مهدی تارومی گل بزنه و من در واقع برم پیش سعید بگم که آقا بشاش تو این بارسا. ولی خب متاسفانه تارومی خب عملکرد خوبی داشت ولی نتونست گل بزنه و خیلی امیدوارم با توجه به اینکه لوتارو مارتینز مصدوم شده تارومی بتونه در واقع فیکس بازی کنه و شانسی نداشته باشه که به بارسا گل بزنه. یعنی همه ما ایرانی‌ها دوست داریم، حتی بجز طرفدار بارسا همه ما ایرانی‌ها دوست داریم که تارومی تو این بازی درخشان ظاهر بشه و گل بزنه و اگه گل بزنه که سعید وای به حالت، یعنی من دیگه دست از سر بر نمیدارم و همش باید بگم که آقا بشاش تو این بارسا. بگذاریم از این موضوع، امیدوارم میگم تارومی امشب عملکرد خوبی داشته باشه و بتونه برای اینتر مفید واقع بشه. اما بریم سراغ تحلیل بازی اینتر و بارسا. بپردازیم به ترکیب دو تیم که منتشر شده و خبر خوب اینه که مهدی طارمی با توجه به مسئولیت لوتارو مارتینز از اول توی بازی هست و قرار فیکس بازی کنه. اینزاگی برای این بازی از ترکیب 3-5-2 استفاده کرده و هانسی فلیک هم از ترکیب 4-3-3 و با توجه به در واقع فیکس شدن مهدی طارمی در کنار مارکوس تورام جذابیت این بازی برای ما خیلی زیاد میشه. توی ترکیب اینتر یان زومر تو دروازه هست و عملکردش با توجه به اینکه احتمال داره بازی به پنالتی‌ها بره خیلی مهمه. فرانچسکو آچربی، اورالز بیسک و باستونی توی خط دفاع هستن. دنزل دومفرایز که در بازی رفت خیلی فوق‌العاده ظاهر شد و در کنارش چاغلانلو، میختاریان، نیکولا بارلا و فدریکو دی مارکو رو داریم. در خط حملهشون هم مارکوس تورام و مهدی طارمی هست که امیدواریم که مهدی طارمی امشب عملکرد خوبی داشته باشه. اما در مقابل با تیم بارسا با ترکیب 4-3-3 بازی میکنه. دروازه‌بانشون شزنی هست که میگم با توجه به عملکرد دروازه‌بان توی این بازی به نظر من خیلی حائز اهمیته و من میگم حدسم اینه که بازی پنالتی میره. تو خط دفاع بارسا ما مارتین گارسیا رو داریم، مارتینز رو داریم، آروخو رو داریم و کووارسی رو داریم. فرانکی دیونگ، اولمو و پدری تو خط میانی و در نهایت تو خط حمله لامین یامال و رافینیا و فران تورس که میگم اگه اینزاگی بتونه که از پس یامال بر بیاد میتونه امیدوار باشه که به فینال لیگ قهرمانان صعود کنه. پس این از ترکیب شماتی که هر دو تیم هست که میگم خبر خوب برای ما ایرانی‌ها فیکس شدن مهدی طارمی هست که امیدوارم تو این بازی عملکرد خوبی داشته باشه. و مهمترین نقطه ضعفی که به نظر من بارسا داره روی در واقع ارسال از جناحین هست و حالا رو کورنرها مخصوصا. یعنی شما اگه بازی بارسا تو چند بازی اخیر دیده باشین همش روی ارسال ها خیلی اینا ضعف دارن. من فکر کنم اینزاگی
به این موضوع پی برده که بارسا روی ارسال‌ها خیلی ضعف داره و در واقع گلی که حتی از رئال وایادولید خوردن هم روی در واقع ارسال بود. در واقع یه کورنر لیسانس شد و تو برگشت و در نهایت روی ارسال بازم اینا گل خوردن و جالبه که بدونید که هر سه گلی که اینتر به بارسا زد هر سه گل هم روی ارسال از جناحین بودن، یعنی دو تاش که از روی کورنر بود و یکیش هم از روی ارسال بود و معلومه که در واقع بارسا روی ارسال از جناحین خیلی ضعف داره، مخصوصا روی کورنرها واقعا خیلی ضعف نشون داده و اگه اینزاگی بتونه بازم از این نقطه به بارسا ضربه بزنه میتونه احتمالاً امشب بازی رو برنده باشه، مگه اینکه هانسی فلیک یه فکری به حال در واقع این موضوع بکنه، این نقطه ضعف خودش رو بپوشونه، چون میگم روی ارسال ها خیلی بارسا ضعف داره و اینتر هم اگه روزای خوبش باشه دفاعش به همین راحتی گل نمیخوره، مگه اینکه بگم از پس یامال بر بیان، یعنی یامال یه تنه کار رو برای بارسا در آورد تو بازی رفت، اگه اینا بتونن که از یامال رو کنترل کنن فکر نکنم این بارسا بتونه به اینتر گل بزنه اگه از پس یامال بر بیان، چون یامال می‌بینیم 90 دقیقه هیچ کاری نمی‌کنه، دقیقاً یه سری خصوصیات مثل مسی داره، یعنی کاری نمی‌کنه یه پاس طلایی میده و کارو در میاره و امشب میام یکی از جذاب‌ترین بازی‌ها رو داریم و برعکس بازی رب که من نتونستم تماشا کنم، امشب قراره تو خونه بشینیم این بازی رو نگاه کنیم و لذت ببریم. پیش بینی خود من اینه که این بازی بسیار نزدیکی خواهد بود و حدسم اینه که این بازی فکر نمی کنم هر دو تا تیم توان شکست دادن همدیگه رو توی 90 دقیقه داشته باشن و بازی به احتمال خیلی زیاد به وقت‌های اضافه خواهد رفت و توی وقت اضافه هر تیمی که حالا احتمال گل زدن توی وقت اضافه هم هست، چون تیم‌ها بازیکن‌ها معمولا خسته میشن، تمرکزشون میاد پایین و من خودم حدسم اینه که بازی به ضربات پنالتی میره و تکلیف در واقع تیم صعود کننده تو ضربات پنالتی مشخص میشه و خیلی خودم دوست دارم که اینتر صعود کنه. هر کدوم از این دو تیم هم اگه بتونن توی ضربات پنالتی خوب عمل کنن میتونن شانس اینو داشته باشن که به فینال لیگ قهرمانان صعود کنن و اگه تارمی تو بازی باشه به نظر من یکی از بازیکنایی خواهد بود که پنالتی قرار بزنه و امیدوارم پنالتیشو خراب نکنه. حالا حدس من اینه، تحلیلی که من از این بازی دارم اینه که این بازی به ضربات پنالتی میره و میگم این دو تیم هر دو تیم قدرتمندی هستن و بعید میدونم بتونن توی 90 دقیقه از پس همدیگه بر بیان و این از پیش بینی منه که قرار امشب ما بازی تماشا کنیم، این بار توی خونه و بدون هیچ مزاحمتی توی محل کار نمیشه، من چون پرستارم و تو محل کار نمیشه فوتبال در واقع نگاه کرد، خیلی سخته و امیدوارم که امشب شب خوبی باشه برای بازیکن تیم ملی کشورمون مهدی طارمی و میگم خیلی‌ها دوست ندارن، طرفدار بارسا دوست ندارن که مهدی طارمی بهشون گل بزنه و امیدوارم امشب اتفاق بیفته و ما با سعید در واقع کلکلی داشتیم. ویدیو در واقع اولین ویدیو این کانال هست، ممنون میشم که از من حمایت کنین، کانال رو سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنین و شما رو توی ویدیو بعدی میبینم. بریم که در واقع آماده بشیم، تخم مرغ همه چی بگیریم که امشب یه بازی جذاب داریم که از جذاب‌ترین بازی‌های لیگ قهرمانان رو قراره امشب مشاهده کنیم بین اینتر و بارسا.